سال 2025 و حتی سالهای بعدش برای طرفدارای بازی‌های ترسناک میتونه از بهترین سالهای عمرشون باشه، چرا که قرار کلی بازی بزرگ و کوچیک تو این ژانر از بازی‌های ویدیویی منتشر بشه. از رزیدنت ایول 9 و سایلنت هیل اف گرفته تا کرونوس د نیو دان و عنوان‌های فانتزی تری مثل ری انیمال و لیدل نایتمرز 3. سلام، اینجا بازی پلاته و امروز با شماییم با معرفی بازی‌های ترسناکی که قراره در سال 2025 و بعدتر منتشر بشن. داینگ لایت بیست یه چپتر مستقل جدید از سری ترسناک اول شخص داینگ لایت استودیوی تکلنده. طرفدارا حسابی غافلگیر شدن، چرا که قهرمان فرانچایز یعنی کایل کرین برای یه ماجراجویی نفسگیر دیگه دوباره برگشته. داینگ لایت بیست با چرخه پویای روز و شب، زامبی‌های فوق‌العاده قوی و تمرکز بیشتر روی تیراندازی نسبت به نسخه‌های قبلی، قراره یه دیوونگی تمام عیار برای نابودی زامبی‌ها باشه و توی داستان حدوداً 18 ساعته روایت میشه. Army is. That fucker will pay for what he did to me. All the years he took from me. All the agony he put me through. بعد از موفقیت بازی سایلنت هیل 2 استودیوی بلوبر تیم این بار با یه بازی ترسناک جدید وارد میدون شده که به نظر میرسه جانشین معنوی دد اسپیس باشه. تو بازی کرونوس د نیو دان باید یه بازی وحشت و بقای سوم شخص رو تجربه کنیم و کنترل شخصیت اصلی که به نام مسافر شناخته میشه رو به دست بگیریم. بازی فیچرهای مختلفی در زمینه گیم پلی داره. مثلا باید دشمنا رو با آتش زدن از بین ببرین، وگرنه دشمنای زنده با بدنهای تسخیر شده مرده‌های یکی میشن و قوی‌تر برمیگردن. پس از سالها انتظار سایلنت هیل اف به عنوان یه بازی جدید تو سری قدیمی و محبوب کنامی از راه رسیده و از وقتی اوایل 1404 تو رویداد سایلنت هیل ترانسمیشن بیشتر باهاش آشنا شدیم، حسابی تو لیست بازی‌های ترسناک مورد انتظارمون جا گرفته. این بازی با یه داستان کاملا تازه در ژاپن دهه 1960 دنیایی خلق کرده که هم دلفریبه و هم وحشتناک. شکوفه‌های ساکورای خونی، یه دهکده متروکه و خوفناک و هیولاهای جدیدی که با الهام از فیلم‌های ترسناک ژاپنی و شرقی طراحی شدن. و البته سیستم مبارزه بازی کمی متفاوت‌تر از نسخه‌های قبله و بیشتر روی سلاح‌های سرد تمرکز داره، ولی جالب‌ترین نکتهش حضور آکیرا یاماوکا به عنوان آهنگساز و ریوکیشی 07 به عنوان نویسنده است. نویسنده با تجربه‌ای که عنوان‌های موفقی با تم ترسناک و جنایی مثل هیگوراشی وندی کرای رو تو کارنامه‌اش داره. بازی ایل که تو نمایش فیوچر گیم شو سال 1401 معرفی شده بود و تو سامر گیم فست هم نمایش دیگه‌ای ازش گرفتیم، یه بازی ترسناک تو سبک وحشت و بقاست که خیلی خشن و خونباره و تمرکز اصلیش روی قطع کردن بیرحمانه دشمناست. هیولاهای بازی موجودات جهش یافته‌ای هستند و انگار هدفشون اینه که آخرین چیزی که می‌بینین یه توده گوشت وحشتناک باشه. تو بازی تقریبا مهمات ندارین، پس باید خیلی حواستون جمع باشه که کی حمله می‌کنین و کی فرار. بازی توسط استودیوی کانادایی ارمنستانی تیم کلاود منتشر شده و فقط برای پی سی عرضه میشه. بعد از 2 قسمت موفق حالا قرار سری پلتفرمر ترسناک لیدل نایتمرز با نسخه سومش برگرده. تو لیدل نایتمرز 3 قراره با 2 قهرمان کوچولوی جدید به اسمهای لو و الون وارد دنیای مرموز و خطرناک نکروپولیس و یه سری مکان دیگه بشیم. نکته مهم اینه که این اولین باریه که ساخت بازی کامل افتاده دست استودیوی سوپرمسیو گیمز، چون همکار قدیمی پروژه یعنی تارسیا استودیوز رفته سراغ کارهای دیگه. با توجه به اینکه سوپرمسیو پشت بعضی از ترسناکترین بازی‌های تعاملی تاریخ بوده، واقعا کنجکاویم ببینیم قراره چه حال و هوای ترسناک و خاصی به این دنیای تاریک بده.
چند نفر از اعضای قدیمی راکستار با یه تیم تازه برگشتن و دارن روی یه پروژه ترسناک کار میکنن که ممکنه تبدیل بشه به یکی از جذاب‌ترین بازی‌های سال. تو ریچوال تایدز قرار نقش یه کاراکتر رو بازی کنیم که توی یه جزیره مرموز بیدار میشه و باید با رازهایی که تو گوشه و کنار اونجا مخفی شده روبرو بشه. تا الان فقط یه تیزر کوتاه و چند تا کانسپت آرت مبهم از بازی منتشر شده. همین کم خبری باعث شده ریچوال تایدز یکی از اون بازی‌هایی باشه که باید حواسمون بهش تو سال 2025 باشه. بالاخره بعد از مدت‌ها انتظار خبر ریمیک یکی از سردمداران ژانر وحشت یعنی سایلنت هیل توسط کنامی تایید شد. فعلا فقط یه تیزر کوتاه ویدیویی ازش منتشر شده، ولی بالاخره رسما تایید شده که کنامی و بلوبر تیم دارن روی ریمیک بازی سایلنت هیل کار میکنن. هنوز معلوم نیست بازی دقیقاً کی میاد، اما چون قرار سایلنت هیل اف تو سال 1404 منتشر بشه، احتمالاً این ریمیک هم یکی دو سال آینده عرضه میشه. سازنده های نسخه اصلی لیتل نایتمیرز با یک کابوس جدید به اسم ریانیمال برگشتن. این بازی ترسناک جدید حال و هوایی شبیه کارهای قبلی تارسیه‌ای داره و ما رو با دو بچه بظاهر بی‌دفاع همراه میکنه که دارن تو دنیایی پر از وحشت‌های باور نکردنی راهشون رو پیدا میکنن. ریانیمال یه تجربه لوکال کوآپ با صفحه مشترکه و ممکنه یکی از بهترین بازی‌های دو نفره‌ای باشه که قراره تجربه کنین. چند سال قبل تو نمایش سایلنت هیل ترانسمیشن بازی جدیدی به اسم سایلنت هیل تاونفال معرفی شد که قراره یه قسمت تازه به این سری اضافه کنه. اگه از بازی‌های ستوریز آن تول و ابزرویشن خوشتون اومده باشه، خبر خوب اینه که استودیوی توسعه دهنده اهل گلاسکو یعنی نوکو داره روی این قسمت جدید سایلنت هیل کار میکنه. تریلر بازی چیز زیادی لو نداد، فقط تصاویری از یه تلویزیون کوچیک جیبی پخش میشد و یه مرد حرفهایی درباره مجازات و قضاوت میزد. And I don't want to be anywhere near you when you figure that out. بعد از انتظاری طولانی و شایعات و حرف و حدیث‌های مختلف، بالاخره کپکام از بازی رزیدنت ایول 9 رونمایی کرد. بازی که قرار ما رو به ریشه‌های این فرانچایز برگردونه و دوباره با راکون سیتی و اداره پلیس خاطر انگیزش، ولی این بار بعد از نابودی توسط بمباران روبرو کنه. عنوان بازی رزیدنت ایول رکویمه و به عنوان یه بازی وحشت و بقا در درجه اول و تجربه سینمایی با عناصر اکشن ترسناک در درجه دوم معرفی شده. همچنین برای اولین بار تو این سری قابلیت تعویض بین دوربین اول شخص و سوم شخص به بازی اضافه شده. FBI 捜査官なので銃の扱いも慣れてますし、感じることができて緊張感のある臨場感のあるゲームプレイっていうのが可能になります。アクション、そういったところがよく見えるゲームプレイになると思いますので、アクションが好きだなって思う方には三人称視点の方がおすすめです。نمایش گیم پلی جدید بازی رزیدنت ایول 9 چیزای جالبی تو خودش داشت. محیطای وهم‌آلود، فضای سنگین و البته قابلیت جابجایی بین دوربین اول شخص و سوم شخص که واقعا تجربه بازی رو متنوع تر میکنه. همه اینا نشون دهنده اینه که کپکام میخواد با RE9 یه بار دیگه به ریشه های واقعی سری برگرده، جایی که ترس واقعی از دل تنهایی و ناشناخته ها در میاد.